یه روبان نیم سانتی برداشتم و میخوام شلال ساده رو بهتون آموزش بدم. سوزن از پارچه خارج میکنیم. اگر که راحت عبور نکرد، اگر بافت پارچه متراکم بود، میتونید با چرخوندنش بدون اینکه بافت پارچه خراب بشه اون رو راحت خارج بکنید. گفتیم که پشت روباندوزی 1 تا 2 سانت روبان رو آزاد میذاریم تا بعد با سوزوندن اون رو به پشت پارچه محکم کنیم. برای دوخت شلال ساده فرض کنید من میخوام الان اینجا این شلال رو بزنم با طول تقریبی 1 سانتی متر. باید اگر از روبان ساتن استفاده میکنیم طرف براق که در واقع روی روبان هست به سمت خودمون باشه و با دست روبان رو کاملا باز میکنیم که اصلا لوله شده نباشه. مجددا در محلی که میخوایم سوزن رو وارد پارچه میکنیم. میتونید این کاری که گفتم رو هم اجازه بدین آخر این روبان انجام بدین، یعنی اجازه بدین دل تا پشت، حالا اینقدر که مونده این رو پیچ و تابی اگر داره باز بکنید و بهترین حالت این هستش که دستتون رو روی روبان بزنید تا اون لحظه آخری هم که دارین وارد پارچه میکنید این لوله نشه و به این صورت کامل سطحش باز باشه. این ساده ترین دوخت در روباندوزی هست که به شلال ساده یا نوع اول معروف هست. منتها با دوخت متفاوت همین نوع شلال میتونیم گلبرگ‌های مختلفی ایجاد بکنیم. ببینید الان من از این نقطه سوزن رو خارج کردم و این نقطه وارد پارچه کردم و تمام طول روبان رو کشیدم به صورتی که این تخت روی پارچه قرار گرفته. حالت‌هایی که گل‌های روبانیمون رو زیباتر میکنه میخوام براتون توضیح بدم. الان یه شلال دیگه میدوزم. ببینید سوزن رو از پارچه خارج میکنم. همون موارد قبل هست، یعنی باید طرف براق و ساتن روبان به سمت خودمون باشه و اینکه تمام عرض روبان باز شده باشه و کامل روی پارچه قرار بگیره، نه اینکه لوله شده باشه. منتها فرض کنید که میخوام طول گلبرگم تا اینجا باشه. میخوایم تا همین نقطه قبل باشه طول گلبرگ. یه مقداری پایین‌تر، یعنی یه طول کوچکتر، سوزن رو وارد پارچه میکنیم. اون حالت از بین بردن تاب و صاف بودن سطح روبان رو در نظر میگیریم. منتها روبان رو تا انتها نمیکشیم. ببینید میخوام طولش اندازه اون قبلی باشه ولی یکم داخلتر سوزن رو فرو کردم. حالا دستم رو باز روش نگه میدارم و روبان رو میکشم. این یه حالت برجسته‌ای به روبانمون میده و اینکه این سر روبان هم چون برگشته به پشت خیلی بیشتر شبیه یه گلبرگ هست. البته یه مقداری طولش برای این روبانمون بلند هست، یه مقدار دیگه من میکشم، حالا طولش از اون جلوتر میشه به خاطر اینکه این حالت صاف ایجاد نشده باشه روی گلبرگ و یکم این قسمت باریک‌تر باشه، ولی همون حالتی که برگشته به سمت پشت هست رو اینجا داریم. همین دوخت رو با روبان 1 سانتی انجام میدم. پس ببینید گفتیم که میتونه روبان کاملا به سطح پارچه چسبیده باشه. به این صورت و برجستگی نداشته باشه. این در اثر اینکه داره اینجا فرو میره یه مقداری حالت نوک‌ریز هم پیدا میکنه، ولی میتونه برای اینکه شبیه‌تر باشه به یه گلبرگ زیبا وقتی که روبان رو خارج کردیم از اون طولی که قصد داریم طول گلبرگمون باشه یه مقداری نزدیکتر به محل اولیه یا با طول کوچیکتری این شلال رو میزنیم، ولی روبان رو تا انتها نمیکشیم. ببین انگشتمو روی روبان میذارم که اون حالت پهنای تمام روبان از بین نره و بعد روبان رو میکشم به سمت پشت پارچه. این حالت خیلی گلبرگ زیباتری ایجاد میکنه. نکته دیگه که هست برای این شلال نوع اول که میخوایم این قسمت برگرده به سمت پشت، بهتر هست روبان رو که میکشیم به سمت مرکز گل بکشیم. یعنی من اینجا میبرم داخل و به این سمت، به این صورت میکشم تا کامل این گلبرگ برگرده به سمت پشت. نکته دیگه این که این مورد در مورد روبان‌های عرض زیادتر از نیم سانت بیشتر به چشم میخوره. اگر که دقت بکنید با کشیدن سمت چپ یا راست روبان میتونیم این حالتهای هلالی رو هم ایجاد بکنیم و همین که یکسانش بکنیم یا متفاوتش بکنیم. ببینید من الان سمت راست روبان رو دارم میکشم، این میره داخل. اگر میخوام قرینه باشه و به این صورت
اینجا هم به همین شکل باشه دقت میکنم از پشت سمت چپ روبان رو هم میکشم. نکته دیگه این که میتونید سوزن روبان دوزی رو داخل این بذارید تا به اون حالتی که میخواین این رو حالتش بدید. خب این هم از دوختمون با روبان 1 سانتی. حالا همین دوخت رو با روبان 2 سانتی، البته 2 سانتی و نیم براتون تکرار میکنم. دیگه این رو نمیدوزم، اون که تخت چسبیده به پارچه ما بیشتر از این مدل استفاده میکنیم برای اینکه طبیعی‌تر گل‌های برجسته تری بهمون میده. این مورد کاسه‌ای و برجسته رو الان با این روبان 2 سانتی کامل خدمتتون نشون میدم. ببینید من دارم اینجا یه روبان 2 سانتی و نیم رو از این سوراخ خارج میکنم. مسلماً اون محلی که داره خارج میشه یه حالت لوله‌ای داره. حالا بعد در طول کار میتونه این روبان سطحش باز بشه. بسته به اینکه این حالت لوله‌ای از کدوم طرف باشه ما میتونیم یه گلبرگ کاسه‌ای و یا یه گلبرگ پفکی و برجسته داشته باشیم. الان این ممکن هر جوری خارج بشه، با دست حالتش میدیم. ببینید من اینو به صورتی حالتش میدم، کناره ها رو میکشم و با انگشتم وسطش رو گود میکنم. وقتی که این گلبرگ رو بدوزم، یعنی سوزن رو وارد پارچه میکنم، با دستم حالت میدم، اگر لازم بود از سوزن استفاده میکنم و این قسمت وسط رو خودم با دست گود میکنم. کناره ها هم که گفتم مثلا الان میخوام اینجا ذره بیشتر بره داخل، سمت چپ روبان رو میکشم. ببینید یک گلبرگ کاملا کاسه‌ای بهم داده. مرکزش کامل گود شده، لبه ها بیرونه. برای گل‌های رزمون این گلبرگ خیلی قشنگ میشه. یا اینکه ممکنه بخوام گلبرگ حالت برجسته داشته باشه. دوباره روبان رو خارج میکنم. این دفعه با دستم حالتی به روبان میدم که این وسطش به سمت بیرون باشه و کناره ها به سمت پایین، یا اینکه بگیم پشت روبان به صورت کاسه‌ای باشه. این رو هم دوباره خدمتتون نشون بدم. این حالت برجسته رو کاملا حفظ میکنیم. اینجا میخوام الان سمت راست روبان یکم کشیده بشه، از پشت سمت راست روبان میکشم و با دست حالت میدم. ببینید شلال خیلی ساده است، اصلا روبان دوزی با همین شلال های ساده ایجاد میشه. مهم وقتی هست که شما برای حالت دادن به این روبان ها صرف میکنید. پس این روبان رو به هر حالتی که قصد دارم روی پارچه باشه با دستم بهش حالت میدم. میخوام یکم بیشتر بکشمش. خب ببینید سمت راست و چپ رو اگر جدا جدا بکشیم این خیلی زیبا یه حالت انحنا بهمون میده، تا اینکه همه رو با هم بکشیم و انتهای گلبرگ صاف باشه. پس به این صورت این یکی مرکزش برآمده است، کنارها به سمت پایینه، چون 2 سانتی و نیم پس یه چین خورده اینجا، ولی 1 سانتی باشه اصلا این چین هم ایجاد نمیشه. این یکی به صورت کاسه‌ای هست و ببینید همون شلال نوع اوله ولی به 2 تا شکل دوخته شده.